تاریخ 13/1/2025 هستیم، ساعت 7:28 به وقت ایران و براتون سیگنالی رو فرستادم داخل کانال تلگرام که دارید میبینید جزئیات رو و این عکس معامله است که با نقطه ورودمون فاصله داره. زمانی که براتون فرستادم معامله شورت داریم با لورج 10 روی اتریوم. نقطه ورود تارگت یکمون که ریوارد 1 و تارگت آخرمون که روی این معامله ریوارد 2 هست و استاپمون هم که مشخصه. این سیگنال ساعت 7:09 به وقت ایران براتون ارسال شده. اما میخوام الان بهتون توضیح بدم که چرا این سیگنال ارسال شده، چرا ریوارد 2 رو میخوایم و چرا این سیگنال اینجوری ست شده. با استراتژی F25 این سیگنال براتون ارسال شده که آموزشش داخل دوره X3 براتون گذاشتم. اما بریم جزئیات سیگنال رو بررسی کنیم. همونجور که داخل تصویر دارید میبینید ما اینجا یک فشردگی داریم، یک محدوده باکس داریم که داخل تایم فریم پایینتر هم اینجا شبیه تریدینگ رنج هست، یه بیسی رو داریم، یه محدوده رو داریم که مهم بود. این بیسمون به سمت پایین شکسته شد و اینجا اونجاییه که ما میریم دنبال استراتژی F25 بتونیم ستاپمون رو ست کنیم. خب اینجا مووینگ رو میبینیم که مووینگ این بالاست توی تایم فریم 4 ساعته، اما تو تایم فریم 1 ساعته مووینگ اوریج ما اینجاست، تقریبا وسط باکس و اینجا که نقطه ورود منه یکم بالاتر. اول از همه ما محدودمون رو بررسی میکنیم. اینجایی که هستیم کجای چارته. من یکم چارتو بیارم عقب، شما چارتو ببینید. الان ما با این شکستی که اتفاق افتاده اومده پایین رسیدیم به یک کف مهم. اینجا رو میبینید، اینجا یک بیس مهمیه و اینجا جاییه که میتونه روند تغییر کنه و از اینجا به سمت بالا بره. اما فعلا بازار شورته. درسته ما این محدوده رو حواسمون هست ممکنه تغییر روند بده و از اینجا لانگ بشه بره بالا، ولی بازار فعلا شورته. اگر ستاپ شورت ببینیم با ریوارد کوچیک میگیریم، با استاپ مطمئن میگیریم و الان این سناریویی که براتون مشخص کردم و سیگنالش رو فرستادم ارزش ریسک داره با نقطه خروجی که اینجا ست کردم. یعنی این کفی که اینجا داریم مهمه، بخواد فیک شکسته بشه یا هر اتفاقی بیفته، حتی اگر بخواد فیک شکسته بشه میتونه ریوارد 1 و حداقل برامون داشته باشه و ما میخوایم حداقل ریوارد 1 رو بگیریم دیگه. و اگر اون چیزی که من انتظار دارم اتفاق بیفته، همین حرکت پرقدرت رو داشته باشیم، ریوارد 2 مون رو باید خیلی زود و سریع تاچ کنه، نباید خیلی طول بکشه. پس حواسمون هست که اینجایی که الان هستیم تو تایم فریم روزانه 4 ساعت هفتگی یک کف بسیار مهمه. اینجا شورت گرفتن داخل کف ریسک های خودش رو داره، ریسکش بالاست. به خاطر همین موقعیتی رو من ست کردم. اول اینو بهتون بگم، این تیکه‌ای که ما میخوایم معامله کنیم تو تایم فریم های کوچیک‌تر، تو تایم فریم 1 ساعت نقطه ورودمون که نیم و 618 فیبو هست، هم پوشانی داره با ام ای مون تو تایم فریم 1 ساعت، تاییدیه خیلی قویه و این معامله داخل تایم فریم 15 دقیقه و 5 دقیقه خیلی جذابه. یعنی ما اومدیم کلیت رو تو تایم فریم های بزرگتر دیدیم و الان میریم تو تایم فریم کوچیک‌تر. و من این باکس آبی رو پاک کنم، فقط میخواستم ببینید کدوم محدوده شکسته و من میخوام شورت بگیرم. و فیبو رو از این نقطه، از این شادوی بالا به این شادوی پایین میندازم. نیم فیبوناچی اینجاست و 0.618 فیبو هم اینجاست. بین همین دوتا عدد ست میکنیم دیگه، بالا پایین ست میکنیم نقطه ورود. استاپمون هم پشت عدد 1 فیبو، این بالا دقیقا پشت این شادو هم هست. اتفاقی که افتاده داخل تایم فریم 15 دقیقه ام ای مون اینجاست و داخل تایم فریم 1 ساعته بالای 618. به خاطر همین بین این فاصله، بین این دوتا خط که داخل تایم فریم 1 ساعته و 15 دقیقه اختلاف دارن، من نقطه ورود رو ست کردم و نقطه ورود خوبیه. اگر هم قرار باشه استاپ بخوریم، استاپ منطقی میخوریم، یعنی سناریو همون سناریو لانگی که بهتون گفتم، کف هستیم و ریسکای خودش داره، اون اتفاق میفته. بعید میدونم تو این موقعیتی که الان هستیم بخواد حرکت خیلی عجیب غریبی داشته باشه، بخواد هانتمون کنه و بعد بریزه. یعنی اگر سناریو شکست این کف باشه یا حداقل جمع کردن اون نقدینگی که پایین این کف هست باشه، این معامله که ما داریم الان میگیریم باید خیلی سریع نقطه ورود تاچ بشه و خیلی سریع بیاد به سمت پایین، نباید خیلی طول بکشه. و نکته بسیار مهم دیگه اینه که این قسمت رو الان میبینید، اینجا من فیبو رو پاک کنم که
نقطه ورود و خروج دیگه متوجه شدید دیگه. من از نقطه ورودم ریوارد 2 رو ست کردم. من اینو پاک کنم چارتمون خلوت بشه. این قسمت همین خط آبی که ریوارد 1 ماست دقیقاً همون کف مهم است تو تایم فریم روزانه و تایم فریم های بزرگتر. اینجا نباید خیلی کندل گیر کنه، اینجا نباید بیس شکل بده، نباید یه محدوده درست کنه. چون اگر محدوده درست کنه مثل معامله قبلی که ویدیوشو براتون گذاشتم، ممکنه اینجا بیاد همچین حرکتی انجام بده و بره بالا استاپمون بزنه. نباید اینجا خیلی صبر کنه، یعنی ما انتظار داریم خیلی سریع بیاد به سمت نقطه ورودمون، معامله فعال بشه، نقطه ورودمون تاچ بشه و بعد حرکتش رو داشته باشه. این قسمتی که الان هست روی این خط آبی زیاد نباید بمونه، اگر موند ریسک معامله رو میبره بالا، ولی ما کنسل نمی کنیم. هیچ دلیلی الان برای کنسل کردن معامله نداریم و پای معامله هستیم که یا استاپ بخوره یا تارگت بخوره. فعلا هم که فعال نشده، ممکن اصلا فعال نشه، نمیدونم چی میشه، ولی بریم جلو ببینیم چه اتفاقی میفته. ساعت 7:33 عصر به وقت ایران و تاریخ 14/1/2025 هستیم. من سیگنال رو دیروز براتون فرستادم و الان که باهاتون صحبت میکنم تاریخ 14/1/2025. اینجا میبینید رو تصویر که من سیگنال رو براتون فرستم با جزئیات کامل و سیگنال امروز صبح فعال شد، نقطه ورود تاچ شد، ساعت 8:43 صبح معاملمون فعال شد که دارید داخل تصویر میبینید و معامله همچنان بازه. حالا این پیامی که دوست عزیزمون گذاشته بود داخل ویدیو قبلی کامنت گذاشته بود، من همین الان یه توضیح دوباره بهتون بدم، بچه‌ای که در جریان سیگنال‌ها و کار ما نیستن. صحبت این بود که آقا این لایف ترید نیست، چرا زدی لایف ترید؟ خب باید بهتون بگم که از سیگنال لایف تر مگه ما داریم؟ من قبل از اینکه نقطه ورود رو ببینیم خیلی قبلتر دارم بهتون میگم کجا وارد میشیم، کجا استاپمونه، کجا تارگتمونه و داخل کانال شما وقت دارید معامله رو ست کنید و با من معامله کنید و از این لایف تر نداریم. یعنی کسی که میخواد تخصصش رو نشون بده باید بتونه سیگنال بده. کاری به خوب و بد بودنش نداریم که من دلایل زیادی دارم که بگم سیگنال خوبه، رایگانم میدم که نگن سیگنال فروشه و اینو میخوام بهتون بگم که یک کار بسیار تخصصی و سخته و ارزشش از لایف ترید بالاتره، چون این لایف تر از اون لایف تریدایی که شما میبینی. اصلا از سیگنال لایف تر نداریم، سخت تر و حرفه‌ای تر نداریم. البته سخت که میگم چون یه مسئله تخصصی ها، تریدر باشی، تخصص داشته باشی، سیگنال دادن اصلا کار سختی نیست. اصلا کار سختی نیست، چون معامله خودتو داری با بقیه شیر میکنی و بقیه میتونه استفاده کنه. یکی دوست داشت استفاده میکنه، یکی هم دوست داشت فقط نگاه میکنه، آموزش میکنه. خب این یه مسئله بود که پیش اومد و میدونم باز هم پیش میاد و به سیگنال های ما که لایف ترید هستیم مدل ماست. اصلا دلیلش اینه که من میخواستم براتون لایف ترید بذارم، اما سبک معاملاتی من و بازار کریپتو نوسانات الان جوریه که معاملات من چند ساعت تا چند روز طول میکشه، چه فعال شدنش چه نتیجهش. و شما کدوم پلتفرم، کدوم شرایط رو میخوایم پیدا کنید که ما بتونیم چند ساعت تا چند روز تو لایو باشیم؟ اصلا مگه شدنیه؟ چجوری میخواین کار انجام بدید؟ و این اصلا یه مسئله حاشیه‌ای، زیادم دوست ندارم راجع به صحبت کنم، چون اون کسی که فهم و درکش رو داشته باشه و سوادش رو داشته باشه میدونه که سیگنال چه لول و ارزشی داره و شما چجوری میتونید ازش آموزش ببینید و چجوری میتونید ازش استفاده کنید. و لایف تریدای ما این شکلیه. من از قصد اومدم این کارو کردم و دارم سیگنالا رو براتون اینجوری با جزئیات ویدیوشو میذارم که ببینید چه خبره. این فرهنگ سازی این اتفاق باید بیفته و بدونن داستان سیگنال چیه و سیگنال بد نیست. سیگنال چیز بدی نیست، اصلا چیز بدی نیست. اما بریم روی چارتمون و اتریومی که نقطه ورودمون فعال شده. اینجا نقطه ورود ما فعال شد و به سمت استاپمون این حرکت رو داشت و الان داره اینجا بازی میکنه. من تایم فریم 4 ساعته رو میارم چون مووینگ اوریج حرکت کرد دیگه، یکم طول کشید تا رفت بالا و این طول کشیدن باعث شد مووینگ اوریجمون یکم بیاد داخل تایم فریم 4 ساعته پایینتر، بهتره. یکم استاپمون الان سیفتر هم شده حتی. و دقیقاً مثل معامله‌ای که تو ویدیوی قبلی، پست قبلی دیدین روی XRP، همون شرایط تکرار شده.
اومده رسیده به مووینگ اوریج و گیر کرده. اما اینجا یه تفاوتی داریم که احتمال استاپ خوردنمون رو میبره بالا و شرایطش با معامله قبلی فرق داره. این گیر کردن اینجا فرق داره. تفاوت این معامله با معامله ریپل اینجاست که این حرکت قوی رو ببینید اینجا، این کندل سفید بدون هیچ شادوی پایین. حالا این شادوی قبلی نزولی اینجا داشتیم که این نکته مهمیه، چون زیر این خط آبی یک محدوده‌ای بود که نقدینگی باید جمع می‌شد و جمع کرده و این حرکت رو به بالا رو داره. و بهتون گفتم اینجا محدودیه که تغییر روند رو میتونه داشته باشه، کلا بازار لانگ بشه. ولی ما یک ریزش دیگر رو براش تحلیل کردیم، سناریو داریم و میخوایم این ریزش رو یعنی این آخرین فرصت ریزشی ممکنه باشه توی این محدوده. و این حرکت قوی بود، اما اتفاقی که افتاد اینه که روی نقطه ورود ما خیلی داره صبر میکنه. نباید اینقدر صبر کنه. یعنی امشب نهایت 2 تا کندل 4 ساعته، نهایت 2 تا کندل 4 ساعته. اگر تکلیف این معامله مشخص نشه به احتمال خیلی زیاد بره به سمت استاپمون. اما آیا ما معامله رو میایم روی نقطه ورود میبندیم یا کار دیگه ای میکنیم؟ خیر، این معامله الان یا باید استاپ بخوره یا باید بیاد تیپی حداقل مثلا ریوارد 1 رو ببینه. اینجا من تصمیم میگیرم که روی ریوارد 1 ببندم یا نه، اما نمیام الان خارج بشم با ضرر کم یا سر به سر. پس روی این معامله یا من حداقل ریوارد 1 رو اینجاها میگیرم، شایدم صبر کنم ریوارد 2 فول تارگت رو بگیرم، بستگی به شرایط اون موقع داره که من احتمال 80% میدم واسه اگر استاپ نخوریم برای فول تارگتش وایسم. و اگرم که اینجا بخواد بازی کنه یا هر اتفاقی بیفته پای استاپش میمونم. درسته که این اتفاق باعث میشه ریسک استاپ خوردنمون بیشتر بشه، ولی من نمیام استاپ رو جابجا کنم یا نمیام معامله رو کنسل کنم بیام با ضرر کم خارج بشم، سر به سر خارج بشم. چون سناریو داریم دیگه، استراتژی داریم، تا استاپ نخوره سناریومون سر جاشه و باید وایسیم ببینیم چه اتفاق میفته. پارت بعدی ویدیومون برم و بیام نمیدونم، نیم ساعت دیگه بیام، 1 ساعت دیگه، فردا بیام، چند روز دیگه بیام، چون نمیدونم این معامله چه اتفاقی براش میفته و سبک معاملاتی منم اینجوری نیست که پای چارت بشینم چند ساعت یک بار. من اول با گوشی چک میکنم ببینم بازار کجاست. اگر جای جذابی بود، حالا چون دارم ویدیو ضبط میکنم میام پای سیستم، وگرنه من همه کارامو با گوشی انجام میدم و به خاطر سیگنال دادن و ویدیویی که برای شما ضبط میکنم میام پای سیستم و این کارا رو دارم انجام میدم. این موردم که دارم توضیح میدم به خاطر اینکه با سبک معاملاتی من آشنا بشید. جدا از اینکه ستاپ F25 یاد میگیرید و داخل دوره X3 براتون گذاشتم جزئیات کامل و راجع به ستاپ F25 که این معامله با F25 گرفتم، میخوام سبک معاملاتی منو بدونید. ببینید واقعا من پای چارت نیستم و واقعا زمانی از من نمیگیره ترید کردن. نهایت 5 دقیقه من بیام معامله‌مو ست کنم، همه چیزشو بذارم برم. و اگر من دارم مرتب چارت رو چک میکنم به خاطر سیگنالیه که برای شما میفرستم و ویدیویی که برای شما ضبط میکنم. دوست دارم به موقع باشه، به موقع بهتون بگم سیگنال فعال شد، به موقع بگم ریسک فری کنید، از اینجور داستانا. وگرنه اون فعال شدنش به حال من تفاوتی نداره و من میدونم دارم چی کار میکنم. پس این موارد به خاطر شماست و این توضیحاتی که دارم میدم به خاطر شفافیت داستانه. و حالا بیشتر بریم جلو، ویدیوهای بیشتر، معاملات بیشتر با هم داشته باشیم، با سبک من خیلی بیشتر آشنا میشید و بچهای قدیمی که داخل کانال تلگرام هستن حداقل 2 سال دارن سیگنال میگیرن، میدونن دقیقا من دارم چیکار میکنم. پس بریم و بیایم ببینیم تکلیف این معامله چی میشه. پارت بعدی دیگه نتیجه معامله رو میذاریم که ببینیم سود میشه، تارگت میزنیم یا استاپ میخوره. فعلا تاریخ 15/1/2025 ساعتم 6:46 عصر به وقت ایرانه و استاپمون تاچ شد. همونجوری که داخل تصویر دارید میبینی استاپمون خورد و ساعت 6:32 بود که استاپمون خورد و داخل کانالم براتون گذاشتم و اعلام کردم که استاپ معامله تاچ شد. ولی چه استاپی خوردیم بچه‌ها، یعنی واقعا از اون استاپاست که نوش جونمون. بازار سود و ضرر داره ولی ببینید چه استاپ پرقدرت و یعنی قشنگ سناریو تغییر کرد. یعنی استاپ که خوردیم دلمون نمیسوزه. حالا تحلیلمون اشتباه بوده یا اینکه بازار زودتر از تحلیل ما تغییر کرد و
با توجه به اینکه بهتون گفتم اون پایین میتونه سناریو عوض بشه و بازار لانگ بشه، زودتر این اتفاق افتاد. حالا بریم رو چارت کامل بهتون توضیح بدم. خب همونجور که میبینید مووینگ اوریجمون که اینجا بود گیر کرد بهش. بهتون گفتم این معامله مثل معامله قبلی نیست، گیر کرد. اینجا نباید زیاد میموند، باید سریعا واکنش به سمت پایین رو میدیدیم. و با توجه به اینکه گفتم دیشب نهایت 2 تا کندل 4 ساعته جا داشت، باید حرکتش رو میزد. احتمالی که استاپ بخوریم من دیدم زیاده دیگه، چون نزد، باید رو به پایین و حرکت رو قوی میزد، سریع باید برمیگشت، خیلی صبر کرد و اینجا یک بیسی رو، یک محدوده رو ایجاد کرد. همین کار رو خراب کرد. بهتون گفتم اگر همچین چیزی ایجاد کنه برامون، احتمال اینکه استاپ بخوریم زیاد. و با همچین کندلی، ببینید الان کندل 4 ساعتمون 41 دقیقه دیگه بسته میشه. شما ببینید کندل چه قدرتی داره. تا 40 دقیقه دیگه نمیدونیم کجا بسته میشه، ولی ببینید با چه قدرتی رفت به سمت استاپ. خب این یکی از خاصیت‌های این مووینگ اوریجه که وقتی حالا اون سناریو، اون ستاپ معاملاتی F25 جوری ست شده که مووینگ 4 ساعته داخلش تاثیر داره، مثل این معامله که این محدوده‌ای بود که مووینگ 4 ساعته و 1 ساعته واسمون مهم بود. وقتی میرسه به مووینگ 4 ساعته دیگه اینجا انتظار یه حرکت قوی داریم. اگر قراره بشکونه، حرکت کنه به سمت بالا، باید با همچین کندلی باشه. و خب داخل دایرکت معمولا وقتی معامله میره تو ضرر یا یکم طول میکشه، شروع میکنیم دایرکت دادن که چی کار کنیم، ببندیم، فلان کنیم. اینجا ما هیچ دستکاری نداریم، یا استاپ بود یا تارگت بود، نیاز به تغییراتی نداشتیم و استاپش رو پذیرفتیم و نوش جونمون. بازار معامله ضرر داره، سود داره، جفتش رو پذیرفتیم و سهممون از این معامله ضرر بود. و نکته آموزشیش رو دیدین. میریم برای معاملات بعدی و هیچ ایرادی هم نداره. این نکته خیلی مهمه. حالا چه استراتژی F25 که بهتون آموزش دادم، چه هر استراتژی که خودتون داری یا دوست دارید کار کنید، اینکه بدونید چرا استاپ خوردید. آیا استاپتون درست بوده، اصولی بوده، طبق استراتژی بوده، یا اینکه مثلا تو استاپ گذاریتون مشکل داشتید، تغییر روند رو ندیدید، روند رو اشتباه تشخیص دادید، تحلیل اشتباه بوده، چه داستانی بوده که استاپ خوردید، خیلی مهمه. و داستان استاپ خوردن ما این خط آبی رنگ پایین که بهتون گفتم یه کف مهمیه. این شادوی پایین هم میبینید دیگه، اینجا هم این شادو نقدینگی جمع کرده. ما انتظار داشتیم یه حرکت دیگه بیاد به سمت، یعنی آخرین حرکت شورتو، آخرین شانس شورت گرفتن رو میخواستیم استفاده کنیم که بازار این فرصت رو به ما نداد. قدرت دست بازاره، ما کاری نیستیم و بازار اینجا دوست نداشت این اصلاحو بده و یه تیکه رفت بالا و این حرکت رو انجام داد. حالا بعد از این چه اتفاقی بیفته دیگه مهم نیست، ما استاپمون تاچ شده، سناریویی که داشتیم از بین رفت، استاپمون تاچ شد و طبق استراتژی رفتیم جلو. یادتون نره برای اینکه بتونید در لایو ترین حالت ممکن کنار من باشید، از سیگنال ها استفاده کنید، چه برای آموزش که ببینید من سیگنال رو میفرستم بازار کجاست، چه جوری ستاپ F25 رو دارم ست میکنم و استفاده میکنم، چه بخواید پشت سر من و پشت دست من ترید کنید و از سیگنال ها استفاده کنید. کانال تلگرام رو داشته باشید حتما، سیگنال ها با جزئیات کامل براتون فرستاده میشه و ویدیو سیگنال ها رو من داخل یوتیوب اینجا براتون میذارم. نکاتی داشته باشه مثل این جلسه و معامله قبلی که روی ریپل داشتیم و اون یکی رو سود گرفتیم، این دفعه استاپ شد. نکاتی داشته باشه بهتون میگم و این باعث میشه که شما تسلطتون روی استراتژی F25 بره بالاتر و سیگنال هایی هم که بهتون میدم قابل درک بشه و بهتر بتونید بفهمید چرا من سیگنال فرستادم و اگر جایی من دارم اشتباه میکنم شما متوجه بشید و اون اشتباه رو نکنید. به هر حال ممکنه منم اشتباه کنم و شما ممکنه حتی از من بهتر بتونید از استراتژی F25 استفاده کنید. پس کانال تلگرام رو حتما داشته باشید، منتظر سیگنال و معامله بعدی هم باشید.